بسم الله الرحمن الرحیم. در مضمون فیزیولوژی در خدمت شما هستیم برای محصلین سمستر ششم که به صورت ویدیو اسلاید خدمت شما عزیزان ارائه میشه. هفته نهم مضمون فیزیولوژی نباتی را آغاز میکنیم. در این هفته ما فصل دیگری از این مضمون میپردازیم در رابطه با رشد و نمو یا growth and development. خب مطالبی که ما در این جلسه با اونها خواهیم پرداخت ابتداً مروری بر درس گذشته در رابطه با بررسی عوامل مؤثر بر رشد، هم از عوامل خارجی بود که در جلسه گذشته ما صحبت کردیم. در این جلسه عوامل داخلی مؤثر بر رشد را توضیح خواهیم داد و همچنین تئوری هایی که باعث محدودیت در رشد نباتات میشه را مورد بحث قرار خواهیم داد و اولین تئوری یا قانون رو تحت عنوان قانون مینیموم لیمیت یا قانون حداقل به اون بپردازیم تا ببینیم چگونه به چه عواملی باعث محدودیت در رشد نباتات میشه و در انتها نیز جنبندی از موضوع مطالب درسی خواهیم داشت. اما عواملی که باعث رشد در نباتات میشه به دو گروه عمده تقسیم میشن. یک عواملی هستند که تحت عنوان عوامل داخلی و دیگر تحت عنوان عوامل خارجی هستند. عوامل خارجی اساساً به سه گروه عمده تقسیم بندی میشه. یک عوامل خاکی، عوامل اقلیمی و عوامل بیولوژیکی. ببینیم که عوامل خاکی چی است. عواملی که باعث رشد میشه عبارتند از بافت خاک مؤثر بر میزان رشد، ساختمان خاک مؤثر بر میزان رشد، pH خاک مؤثر بر میزان رشد، مقدار مواد معدنی یا مواد غذایی که در خاک موجود است. اینها عواملی هستند که مؤثر بر رشد. به طور مثال ماکرو المنت ها مثل مقدار نیتروژن، فسفرس و پتاسیم NPK جز عواملی هست که در تغذیه نبات مؤثره و در خاک هرچی مقدار ازی بیشتر باشه خواست و ناخواست میزان رشد بیشتر خواهد بود. یا میکرو المنت ها گاهی ممکنه مؤثر باشن. عامل دیگری که بر میزان رشد مؤثره عوامل بیولوژیک هست. فرضاً میزان میکروارگانیسم هایی که وجود داره. به طور مثال برخی ممکنه در خاک موجود باشه، این میکروارگانیسم ها حمله کنند بر این نبات و مانع رشد از او بشن. برخی دیگه ممکنه در محیط ما قرار داشته باشه، انواع آفات، امراض، علف های هرزه. اینها عواملی هستند که اگر کنترل نشن ممکنه به رشد نبات مورد نظر ما صدمه بزنن. عامل دیگری که بر عوامل رشدی ما مؤثر است عوامل اقلیمی هست. میزان بارندگی مؤثر بر رشد نباتات ما و پستی و بلندی ها، درجه حرارت، اینها به حساب عوامل باد و سایر عوامل اقلیمی اینها مؤثرند در میزان رشد. به طور مثال یک نبات سایبین قادر هست میزان تولید خود از سردترین مناطق تا گرمترین مناطق انجام بده. انواع از اینها در سردترین مناطق فرضاً حدود کانادا و قطب شمال میتونه رشد پیدا کنه و انواع دیگر از اونها در شرایط گرم و استوایی. اما از لحاظ ژنتیکی اینها متفاوتن و میزان رشدی که
اون نباتی که در شرایط سرد میکنه خواسته و ناخواسته میزان تولید از اون کمتر خواهد بود نسبت به او ورایتی یا نوعی که در مناطق گرم. پس بنابراین شرایط اقلیمی، شرایط خاکی و شرایط عوامل بیولوژیک، اینها عوامل جزء عوامل خارجی هستند که مؤثرند بر میزان رشد نباتات. خب اما عوامل داخلی یا عوامل ژنتیکی که مؤثر است بر میزان رشد، ببینیم چه عواملی میتونه مؤثر باشه. اول مقاومت به تنش‌های اقلیمی، خاکی و بیولوژیک. هرچه نبات ما بتونه استرس ها یا شرایط نامطلوب بهتر مقاومت کنه در برابر از اونها، خواسته و ناخواسته رشد از اون بهتر خواهد. در رابطه با تنش‌های اقلیمی، فرضاً میزان بارندگی ها اگر گیاه ما مقاوم باشه به تنش‌های خشکی یا رطوبتی، خود به خود میزان محصول بیشتری تولید خواهد کرد. اگر نبات ما توانایی تحمل درجه حرارت‌های گرم روز و سرد شب را داشته باشه، اختلافات درجه حرارت شب و روز زیاد باشه، خواسته ناخواسته میزان محصول بیشتر خواهد. همچنین اگر نبات ما یا یک ورایتی ما بتونه در رابطه با تنش‌های خاکی، فرضاً کمبود رطوبت، کمبود مواد غذایی، کمبود به حساب تخلخل خاک، لحاظ بافتی برای از اون مهم نباشه که بافت و حساس نباشه نبات ما نسبت به بافت خاک، و یا ای که تغییرات pH خود نبات در این صورت اگر مقاوم باشه در رابطه با این تغییرات و این تنش ها و این استرس ها، خود به خود میزان محصول بیشتری تولید خواهد کرد نسبت به ارقامی که حساس هستند نسبت به تنش های اقلیمی، خاکی و بیولوژیک. و همچنین تنش های بیولوژیک مثل شیوع آفات و امراض. در برخی از سالها ما می‌بینیم که فرضاً در مورد گندم خود بیماری تحت عنوان زنگ گندم و یا سرخی گندم بسیار شیوع پیدا میکنه و برخی از ورایتی ها را کاملا مصاب میسازه. وقتی که این بیماری قارچی که در اثر رطوبت بالا ایجاد میشه، باعث خسارت زیادی به میزان محصول میشه. خب حالا اگر ورایتی ما یا رقم ما مقاوم باشه نسبت به حمله قارچ ها و عوامل بیماریزا، از جمله سرخی، در نتیجه در اون سال که سرخی اگر میایه و شیوع پیدا میکنه، اون رقم ما مقاوم باشه، مقاومت داشته باشه در رابطه با حمله میکروارگانیسم ها یا عوامل بیولوژیک، خواسته و ناخواسته میزان محصول بالایی تولید خواهد کرد نسبت به اون رقمی که حساس هست و سریع مصاب بشه. بنابراین هرچه نبات ما در برابر این استرس ها و تنش های محیطی، اقلیمی، خاکی و بیولوژیک مقاومت داشته باشه که این مقاومت از اون بستگی داره به ریخته ارثی از اون، بستگی داره به ژنتیک از اون. هرچی مقاومت از اون بیشتر باشه، خواسته و ناخواسته میزان تولید به محصول بیشتر خواهد. مسئله بعدی شدت تنفس هست، شدت فتوسنتز است. هرچی نبات ما فتوسنتز بیشتری انجام بده، که این یکی از ویژگی های ژنتیکی نباتات هست. نباتات مختلف میزان محصول متفاوت تولید میکنن، فتوسنتز متفاوت دارن. گیاهان C4 فتوسنتز بیشتر نسبت به گیاهان C3 دارن. حتی ارقام مختلف نباتات C3 میزان لحاظ ژنتیکی نسبت به تولید و فتوسنتز با هم متفاوت هستند، به طوری که یک رقم ممکنه میزان محصول کمتری تولید کنه و رقم دیگه با
مساعد بودن همه شرایط میزان تولید بالاتری داشته باشه. بنابراین هرچه شدت فتوسنتز بیشتر باشه میزان تولید بیشتر خواهد بود. عامل دیگری که باعث محدودیت در رشد میشه میزان تنفس است. هرچی میزان تنفس یک نبات بیشتر باشه میزان رشد از او کمتر خواهد بود یا تولید از او کمتر خواهد بود. بنابراین آن نباتاتی که میزان فتوسنتز از اونها بیشتر از میزان تنفس از اونها باشه خود به خود میزان تولید بیشتری را تولید خواهند کرد و اینها جزء ویژگی‌های ژنتیکی یا عوامل داخلی مؤثر بر رشد است. توزیع مواد فتوسنتزی و نیتروژن، هرچی زمانی که مواد فتوسنتزی ساخته میشه و نیتروژنی که جذب میشه توزیع از اون مناسب باشه برای اندام‌های مختلف برسه. فرضاً زمان پر شدن دانه مواد فتوسنتزی کافی برای دانه برسه و اگر هدف ما دانه باشه به طور مثال فرضاً گندم، خب ما دانه‌های پرتر، دانه‌های سالمتر و دانه‌های سنگین‌تری خواهیم داشت و در نتیجه میزان محصول ما بیشتر خواهد بود. مسئله بعدی که جز عوامل داخلی هست و به ژنتیک نبات بستگی داره محتوای کلروفیل هست. همونطور که ما در فصل قبلی در مورد رنگدانه های فتوسنتزی گفتیم که کلروفیل ها، کاروتینوئید ها، گزانتوفیل ها، اریتروسیانید ها و امثال این هر کدام در طیف نور به خصوص فعالیت میکنن و عمده ترین رنگدانه های ما کلروفیل A و کلروفیل B بود که اینها جذب در دو ناحیه بین 400 تا نزدیک 400 و نزدیک 700 نانومتر بیشترین جذب داشتن. خب هرچی محتوای کلروفیل، کاروتینوئید و رنگیزه های دیگر ما در نبات مناسب تر باشه جهت تولید بیشتر، جهت فتوسنتز بیشتر، جهت استفاده از نور بیشتر، خود به خود میزان رشد نبات ما بیشتر خواهد بود. مسئله بعدی نوع مریستم ها هست. مریستم ها اندامک هایی هستند، بعدا صحبت خواهیم کرد که در نواحی خاصی بافت هایی هستند که در نواحی خاصی از نبات قرار دارن و اینا باعث رشد طولی، رشد قطری نبات میشن. بنابراین نوع و محل قرار گرفتن اینها بسیار مهم هست و باعث افزایش در طول و یا افزایش در قطر نبات خواهد شد و در نتیجه باعث میشه که میزان رشد بیشتر خواهد شد. همچنین مسئله ظرفیت انبار نمودن ذخیره غذایی هست. توجه داشته باشید که نباتات بعداً خواهیم گفت که دارای دو فاز رشد رویشی و رشد زایشی هستند. در رشد رویشی فقط نبات اندامهای خود افزایش پیدا میکنه، شاخ و برگ بیشتره و مواد فتوسنتزی که تولید میکنه همه به مصرف نمیرسه بلکه مقداری از اون ذخیره میکنه. به طور مثال در مورد گندم تا زمانی که نبات به خوش نرفته کلیه مواد فتوسنتزی که میسازه در داخل ساقه ها اینها رو ذخیره میکنه. هرچی ظرفیت و انبار نمودن و گنجایش این ذخیره کردن در داخل ساقه ها بیشتر باشه، خواسته و ناخواسته میزان محصول بیشتری تولید خواهد کرد، زیرا زمانی که دانه تولید خواهد شد این مواد ذخیره‌ای از داخل ساقه منتقل میشه و ساقه و برگ‌ها منتقل میشه به دانه ها. بنابراین هرچه انبار بیشتری ما داشته باشیم در دوران رشد رویشی، در زمانی که میریم به فاز زایشی یا تولید دانه از این ذخایر استفاده میشه در پر شدن دانه ها. بنابراین این هم جزء عوامل مؤثر داخلی یا ژنتیکی هست که بر رشد مؤثره. فعالیت آنزیم ها، هرچی آنزیم های فتوسنتز گفتیم در محدوده درجه حرارت خاصی اینها فعالیت دارن، هرچی فعالیت از اینها وسیع‌تر باشه و بتونن در درجه حرارت های متفاوت تحمل کنن و بتونن فعالیت داشته باشن و بتونن فتوسنتز کنن، خب هرچی میزان فتوسنتز بیشتر باشه میزان رشد نیز بیشتر خواهد بود. به فعالیت این آنزیم ها همونطور که گفتیم که اینها مواد پروتئینی هستند و مؤثر هست بر نوع فعالیت از اینها. ژنتیک خود
نبات. اثرات مستقیم ژن ها اما از پدیده های مختلف اصلاحی مثل هتروزیس، اپیستازی، اینها هم میتونه مؤثر باشه بر میزان رشد و محصولی که نبات تولید میکنه. همچنین مسئله تمایز یا اختصاصی شدن بافتا، فرزند تولید پروتئین، ذخیره پروتئین، تولید روغن یا ذخیره روغن در نباتات و اختصاصی شدن سلول ها و اندام ها برای ساختن یک سری مواد، هرچه یا حالت تمایزی از اون تطابق از اون بیشتر باشه، خود به خود میزان رشد از اون بیشتر خواهد بود. به کلی مطالبی که گفته شد اینها عواملی هستند که جز عوامل داخلی هست که ژنتیک نبات بر اینها کنترل داره و مؤثر هست. اما اگر ما بیاییم در این شکل نگاه کنیم، عوامل مختلفی ممکنه باعث محدودیت در رشد نباتات بشه. اگر همه عوامل مؤثر وجود داشته باشه، همه عوامل و شرایط برای نبات مهیا باشه و هیچ گونه مشکلی وجود نداشته باشه، با گذشت زمان میزان محصول افزایش خواهد یافت در اثر فتوسنتز. به منحنی ما همواره منحنی افزایشی خواهد بود. من همیشه این منحنی و عوامل محدود کننده خیلی یک مثال ساده زدم به که همه شما شاید کاغذباد بازی کرده باشید. زمانی که باد مناسب هست و یک کاغذباد خوب داریم، به راحتی ایره میتونیم به حساب به هوا کنیم و همین منحنی شما یا همین تاری که هست میبینیم راست استاده و همواره او کاغذباد به حساب تار به دنبال خود میکشه و به آسمان ارتفاع میگیره و زیاد میشه. این هم مثل همین منحنی به حساب رشد هست که وقتی که شرایط مساعد باشه منحنی رشد یا میزان تولید افزایش پیدا میکنه. اما اگر آمدیم در این وسط از طریق همسایه ها یا بچه ها یک چلک یا لنگرکی انداختن به روی تار شما پایین میایه، یعنی منحنی کاهش پیدا میکنه، ارتفاع کاغذباد یا گودی پران شما پایین خواهد آمد. اولین عامل چی است؟ رقم هست. رقم به عنوان یک چلک یا لنگرک میتونه باشه. اگر رقم مناسبی نباشه از میزان محصول کاهش خواهد یافت. عامل دیگر حشرات است. اگر نبات شما مقاوم به آفات و امراض نباشه و حشرات به او حمله کنن، باعث میشه که این منحنی محصول شما چکارش بشه؟ کاهش پیدا کنه و خسارت به محصول شما وارد بشه و این نخ یا تار کاغذباد شما پایین تر بیاد. چلک دیگه میتونه علفهای هرز باشه. اگر با علفهای هرز مبارزه نشه، کنترل نشه و اینها در داخل محصول زراعی شما رشد کنند، خود به خود میزان محصول شما را کاهش خواهد داد. بیماری ها اگر شیوع پیدا کنند و حمله کنند به نبات شما، این منحنی محصول شما که همواره در حال صعودی هست نزول میدن و پایین میدن. آب کافی اگر نباشه میتونه عامل دیگری محدود کننده بر رشد نباتات شما باشه. و همچنین خصوصیات خاک شما، اگر خاک مناسبی نداشته باشید، خاک شما شور باشه، بافت از او سنگین باشه، خدمت شما از لحاظ مواد غذایی در او کافی نباشه، بنابراین اینها عواملی هستند مثل لنگرک ها یا چلک هایی که میتونن چکار کنن؟ این کاغذباد شما رو پایین بکشن از او ارتفاع که داره و این دقیقا شبیه به حساب عوامل محدود کننده رشد هست که بر رشد محصول شما میتونه مؤثر باشه و میتونه رشد از او کاهش بده. اما در اینجا برخی تئوری ها ارائه شده در رابطه با عوامل محدود کننده
رشد که برخی اونها را تحت عنوان قانون هم یاد کردن و به حساب نامگذاری کردن. یکی از این تئوری ها و یا قوانین تحت عنوان قانون مینیموم لیبیک هست که برای اولین بار دانشمند تحت عنوان لیبیک این تئوری را ارائه کرد که به عنوان یک قانون مطرح شد. لیبیک در سال 1962 گفت که کمبود یا عدم وجود یک عنصر لازم در جایی که بقیه عناصر موجود باشه مانع تولید محصول زراعی در جایی که این عناصر غذایی مورد احتیاج باشه میگه. یعنی چی؟ یعنی ای که اگر همه شرایط برای تولید محصول زراعی ما مهیا باشه، همه چیز در حد لازم وجود داشته باشه، اما یک عنصر یا کم باشه یا اصلا وجود نداشته باشه، با وجودی که همه عناصر دیگر موجود هست اما کمبود اون عنصر و یا عدم وجود اون عنصر باعث میشه که میزان تولید شما کاهش پیدا کنه و یا رشد شما کاهش پیدا کنه. از این تئوری تحت عنوان قانون بشکه یا قانون حداقل هم گفتن، یعنی میزان او کمبود یا او عنصر ما که حداقل هست تعیین کننده چی است؟ تعیین کننده میزان رشد هست و یا اینکه رشد تحت کنترل قرار. در این شکل ببینید بشکه‌های سابق بود که از اینها برای آب استفاده می‌کردن. اینها از تخته ساخته شده بود و در کشورهای دیگر به عنوان مشروب هم در اینها از اینها استفاده می‌کردن. ما به اون کار نداریم، اما از تخته‌های مختلف ساخته شده بود این بشکه‌ها که اینها حجم مشخصی از مایع در او جا می‌گیرد. خب حالا بیایید ببینید یک بشکه از تعداد مختلف تخته همسط ساخته شده بود. هر کدوم از این تخته ها را اگر ما در نظر بگیریم به عنوان یکی از عناصری که مؤثر بر میزان رشد، به طور مثال یکی تحت عنوان به حساب نیتروژن، فسفرس، پتاسیم، منگنز، آهن، مگنیزیم، سلفر، بور، مس، روی، مولیبدون و منگنز و امثالهم در اینجا نامگذاری شد. حالا بیاییم میره آب کنیم. اگر همه تخته ها هم سطح باشن، حجم میره که میگیره کاملا تا برابر است با حجم آبی که در اون میگیره، برابر است با سطحی که همه تخته ها با هم قرار گرفتن. اما اگر این تخته ها لحاظ اندازه با هم متفاوت باشن، به طوری که در شکل دیده میشه، کمترین ارتفاع کدوم تخته داره؟ نیتروژن داره. خب حالا ما بیاییم چیکار کنیم؟ بقیه دیگه از اون بیشتر هستن، از اون پتاسیم از اون بیشتر، فسفرس از اون بیشتر، منگنز، بور، زینک، آهن و امثال. حالا اگر آب بریزیم داخل از این، حجم آبی که خواهد گرفت کجا خواهد ایستاد؟ تا کمترین تخته. کمترین تخته چی است؟ کمترین تخته نیتروژن است. یعنی کمترین تخته هست که تعیین میکنه این بشکه ما چقدر آب بگیره. دقیقاً در مورد نباتات هم همین صادق است که لیبیک تحت عنوان قانون مینیموم لیبیک یاد کرد. لیبیک گفت که عنصری که کمبود عنصر یا نبود عنصر هست که تعیین کننده رشد است. خب حالا هر کدام که مقدار از او کمترین بود، فرضاً در اینجا نیتروژن هست، نیتروژن که ارتفاع از او، ارتفاع تخته نیتروژن یا مقدار از او در اینجا کمترین هست، او تعیین میکنه که این بشکه ما چقدر آب بگیره. یا در مورد نبات نیتروژن کم تعیین میکنه
که این نبات ما چقدر فتوسنتز کنه، چقدر رشد داشته باشه. بنابراین این تحت عنوان قانون مینیمم لیبیک نامیدن که امروزه یکی از قوانین و یا تئوری های مهمی هست که ما در مورد نباتات به او توجه میکنیم و باید توجه داشته باشیم که رشد در زمانی که نبات رو میخواییم رشد بدیم و به خواسته باشیم و حد اکثر محصول یا عمل کرد برسیم، باید کلیه مواد غذایی ماکرو الیمنت و میکرو الیمنت ها اینها در حد مطلوب وجود داشته باشه تا ما محدودیت بر رشد نداشته باشیم و میزان محصول ما کاهش نیابد. خب در اینجا رسیدیم به انتهای موضوعات ارائه شده در این جلسه که ارائه شد. ما در این جلسه در رابطه با روز شما خوش و انشالله که از مطالب حد اکثر استفاده برده باشید. خدا نگهدار همه شما.